خب من همونطور که میبینین کل اینا رو شکافتم. نکته ای که شاید بد نباشه بدونین اینه که هر رجی که اومدم پایین دیگه به آخر رو که نزدیک میشم دیگه انقدر نمیشکافتم، هی پله‌ای کمترش میکردم چون دیگه نیاز نبود خیلی پود بدیم به سمت بالا. حالا الان این رج اولی که من باید جایگزین کنم اصلا در حد همین یه ذره شکافتم که همین یه دونه گره رو ازش باز کردم. الان نخ سفیدم رو برمیدارم، این یه دونه گره ای که برای شروع بود و میزنم. این یکم سخته چون پودش رو ندادم بالا، ولی حالا به هر سختی که شده این گره رو بزنید. حتی میخواستم دیگه بیخیالش بشم، گفتم فوقش این رج اول رو با قرمز شروع میکنم، ولی دیگه نتونستم. گفتم این همه شکافتم بالاخره حیفه. حالا ببینین این یه لای نخم رد شد، من دیگه سخت نمیگیرم که بگم حتما میخوام دولا گره بزنم. در همین حد که یه سفیدی داشته باشم توی این نقطه کافیه. یه نخ یلا گرمو زدم و سفتش میکنم و اینجوری اولین گره ما شروع میشه. من خیلی سعی میکنم دوربین رو تو زاویه‌ای بذارم که شما بهتر متوجه بشین، ولی خب چون من باید خودم روبروی قالی باشم و بافتو انجام بدم همیشه دوربین با یه زاویه‌ایه و نمیتونم دقیقاً دوربین رو مستقیم بذارم، برای همین یکم درگیرم با زاویه دوربین. حالا امیدوارم که بتونین خوب ببینین. الان این گره قبلی که من زدم این سفید است، ببینم مشخصه تو دوربین اینجا. خب حالا گره رو که زدم ببینین این بالا پودش هست، پود کلوف و پود نازو. اینو دیگه با دفعه نمیکوبم، با همین قلابم خیلی آروم میخوابونمش روی رجم. حواستون باشه که پود رجای بعدی رو نخوابونین، همین دوتا پودی که بالای خود این گره هست رو بخوابونین. خوب بخوابونین که فرشتون توی این تیکه دوچار بالا زدگی نشه. من الان قبل اینکه بخوام این فرشمو بشکافم خیلی این تیکه رو تمیز بافته بودم، واقعا حیفم اومد از اینکه میخواستم بشکافم، ولی خب چاره دیگه ای نداشتم. خب اینو که شکافتم میرم سراغ رج بعدی. دیگه از اینجا حواستون به نقشتون باشه. رج به رج که دارین میبافین ببینین که اون تیکه ای که حالا نیاز بود تغییرات رو توش به وجود بیارین و همینطور بغلاش که شکافتین دقیقاً باید چه رنگایی بافته بشه. با دقت خیلی زیاد ببافین که دیگه مجبور نشین دوباره بشکافینه. الان من اینجا بعد دو تا سیاه ببافم، دو تا سفید و یه دونه سیاه و بعدش هم قرمز زمین. من الان یه عالمه نخ باز شده دارم، گره هایی که باز کردم نخاشو نگه داشتم، از همونا دارم استفاده میکنم برای بافت دوباره. کم قسمت کار سختتون اینجا هست، یکم صبر و حوصله داشته باشین به خوبی انجام میشه. یه گره مشکی، یه مشکی دیگه، طریقه گره زدنم خب دیگه شمایی که دارین الان این فیلم رو میبینین فکر میکنم باید بلد باشین. اگر که براتون سواله چجوری گره ترکی میزنم میتونین ویدئویی که لینکشو میذارم رو ببینین و یاد بگیرین. خب دو تا مشکی بافتم، دو تا سفید میخوام و یه دونه مشکی. خب ببینین من الان این رجم بافتم. حالا میام دوباره همونطوری که بهتون گفتم اول چک میکنم که همه رو درست بافته باشم. حالا میام پودشو آروم آروم با قلابم میکوبم. یه جاهایی اگر که دیدین نیاز پود کلفت رو جدا بکوبین، پود نازک رو جدا. یه جاهایی هم مثل اینی که من الان دارم انجام میدم دوتاش با هم خیلی راحت میاد پایین. فقط لازمه که شما بهتر بکوبین. قشنگ با صبر و حوصله دونه به دونه میارینشون پایین. واقعا کار سختیه، اصلا تو حوصله من نمی گنجه این همه
بخوام بشکافم و دوباره ببافم و خب این الان این چیه؟ این برای رج بعدیه. نگهش میداریم بالا. خب رج بعدی نگاه میکنم نقشم و میبینم که اون تیکم رو باید تبدیل کنم به 3 تا سفید. اطرافشم حواسم هست که باید چجوری بافته بشه. سیاه سفید اوکیه. الان یه سیاه باید اینجا ببافم. پودش مزاحمه. میدم بالا. یلا هم قبوله. دیگه جاهایی که سخته رو خیلی به خودتون سخت نگیرین، هر جوری که میشه ببافینش تموم بشه. مثلا اینو الان من میبینم که چون چله هاش آزادن میتونم دیگه نخمو دلا رد کنم. پس حتما دلا رد میکنم. من هی دارم این نخایی که شکافتم رو نگاه میکنم، خیلی زیادن. اینجا یه کوه نخ جمع شده که باید همه اینا رو بذارم سر جاش. همینطور که دارین میبافین با قلابتون مرتبش هم بکنین که طرحتون مشخص بشه بعد از بافت. خب این رجم بافتم. حالا این پودایی که میخوام بخوابونم از اون پودایی که پاره شده بود تا جایی که داره پودشو میخوابونم. حتی میتونین دیگه پود اضافه نکنین بهش، مهم نیست این یه تیکه. نظر من پود اضافه نکنین. اگرم خواستین یه تیکه انقدی ببرین با سیخ رد کنین و پودشو رد کنین. تا بذارین حالا این کار رو انجام بدم که شما هم ببینین. ببینین اینجا از اون رجایی بوده که پودم پاره شده. میام با سیخ پودکش دوباره پود کلفت رو رد میکنم اینطوری. کلا یکم همه چی سخت‌تر از حالت عادیه دیگه. اینم شروع کنیم با همون قلاب بکوبیم. من اول میخواستم اینو رد نکنم ولی دیدم خب حیفه دیگه، این همه شکافتم و وقت گذاشتم به خاطر یه پود رد نکردن این یه تیکه نامنظم بشه. اضافه هاشم میتونیم با همین قلاب یا قیچی بکنیم. ادامهش هم که پود نازکمون رو پیدا میکنیم و میکوبیم. داره خودش دونه به دونه میاد پایین. با پود بعدی یکم قاطی شده. دیگه ادامه رجا هم همینطوری که تا الان بافتیم میبافیم میریم بالا. میتونین اینا هم دیگه اضافیاشو قیچی کنین. هرچی میریم بالاتر راحت‌تر میتونین ببافین چون بازتر میشه و پودا آزادترن. دیگه چون هیچ نکته‌ای نمونده که بهتون بگم من دیگه فیلم نمیگیرم و نتیجه آخر رو بهتون نشون میدم. من تا اینجا رو بافتم، گفتم که بهتون نشون بدم ببینین به چه وضعیتی رسید. ببینین این سفیدایی که میخواستم و اضافه کردم به کار و حالا فکر کنم فقط یه 2 رجه دیگه مونده که ببافم و تموم بشه. باز حالا همون روالو هی دارم پیش میرم دیگه. یه ردیف میبافم بعد پودا رو میدم پایین دوباره میبافم. حالا اینم میبافم و با هم آخرش رو میبینیم. من اینو
همه رجا رو دوباره بافتم. این تیکه‌ای که میخواستم رو سفید بهش اضافه کردم و بافت من اصلاح شد. امیدوارم که برای شما این مشکل به وجود نیاد، مجبور نشین یه تیکه از فرشتون رو کامل بشکافین و دوباره ببافین. ولی احیانا اگر که به این مشکل خوردیم بدونین که همیشه یه راه حلی بالاخره پیدا میشه برای اصلاح فرشتون. خب حالا فقط قسمت بد قضیه برای من اینه که این ور رو که سمت چپ فرشم میشه درست کردم. حالا من دارم قرینش که سمت راست فرشم هستم درست کنم. دوباره دقیقاً همه این مراحلی که جلوی دوربین براتون انجام دادم و انجام میدم و سمت راستش هم درست میکنم تا بتونم بافتم و ادامه بدم. امیدوارم که این ویدیو هم مثل ویدیوهای قبلی براتون مفید بوده باشه. اگر پیشنهادی برای ویدیوها دارین حتما کامنت بذارین و اگر هم فکر میکنین که به جز این راه حلی که من انجام دادم برای درست کردن فرشم راهی هست که شما میدونین و خب راحت تر هستش، حتما بیاین و با هم توی کامنت ها در میون بذارین. شاید که راههای بهتری هم وجود داشته باشه برای حل این قضیه. یادتون نره که کانالمو سابسکرایب کنین و خوشحال میشم که اگر کسی رو میشناسین که به بافت قالی و گلیم علاقه داره پیج منو بهش معرفی کنین.